دوستان برادر السلام علیکم. ماستم آقا کاظم اور یوٹیوب چینل کاظم بلاگز کو شما را خوش آمدید میگم. اور امروز خوشقسمتی از ماست که برات صاحب که سناریو روی مششتن یک ناز استرالیا ده اور ما بسیار درمان بدم که برات صاحب که سبایه که ما اونار یک انترویو کنیم شد که ازی پیش ما لیجندرای فوتبالرار که سکی ایدر ملنگ زاکر صاحب طاهر آقا اگرار میں انٹرویو کر رہا ہوں. غلام حسین بابول صاحب, پروفیسر اسحاق صاحب, قاضی اسحاق صاحب, دیگه شبیر صاحب که سنمنده بود. از امروز خوش قسمتی از مست که ما اگناره کال کردم اگنا گفتم اینجی هستم دیگه ما حالت خدمت از اگنا رسیدم. السلام علیکم سر. و علیکم سلام. سر چی حال آوال؟ خیر خیریت, شما چطورین؟ خوبین؟ جانمانشون جوره؟ شکری پروردگار. سر ما بسیار لک از ما خوب است که شما رو گیر کردم اور خبر نبودم که شما 3 ماه پیش هم دین نه که ما پیش کسا در خدمت شما حاضر میشدم. سرکی برای ما بسیار یک خوش قسمتی است که ما شماری لیجند فوتبالر که اصلا انترویو کنیم. سر در باره خوب بگیم که دیجی که است در کدام کدام کلب بازی کردیم اور گولدن میموری شما چی است سر در باره که است؟ والا مو از ریزگی بازی مکدی, از پرایمری سکول مریاباد شروع کردی. دیگه از او بعد یزدان خان اسکول آمدی که مورا باقاعده یک خوب کوچ ماستر ایوز میلاو شد. دیگه مو خوش قسمت بچه بودی که ماستر ایوز وری انسان که است بسیار کم میلاو مشده در دنیا که هم استاد بود بخشی از مو یا هم فقط پدر وری بود. دیگه علاوه کوچینگ که است مورا بسیار زیاد خیال مو میشت که مقصد دگو جای غلط تاوبال نشونی, دیگه قدگو آدمی غلط تاوبال نشونی, دیگه هرچ تعریف کنی کمه. دیگه زو بعد مو از اسکول یزدان خان فارغ شدی, بس دمونه هزار کلب بازی کردی, منه بلوچستان بازی کردی, منه پاکستان وابڑه بازی کردی, بس زو بعد منه پاکستان بازی کردی. اینمی تر سلسله شروع شد دیگه. منه پاکستان مو که رفتی در 1987 در قاید اعظم ترافی مورا از ملتان در منه 1000 کلب مو بازی مکردی که در یک تایم 1000 کلب 2 فاینال برد در ملتان و لیا. دیگه امزون چی که است مورا چاینیز کوچ بود از پاکستان که مو بچه را سلکت کرد. دیگه منه زو ما بودم, شبیر بود, زاکرای بود, عجیساق بود, دیگه سخو بود. دیگه مو می بچه تقریبا 4-5 بچه مو از ملتان دایرکت رفتی اسلام آباد بخش کمپ. دیگه همزون چی سلسله انترنشنل شروع شد. دیگه از بعد 1988 مو رفتی ملائیشیا قد تیم پاکستان که کوالیفای ورلد کپ راوند شی بود. دیگه همی تر سلسله شروع شد دیگه تا 2005 تقریبا نزدیکای 2005 بود دیگه تقریبا دمونه پاکستان وابڑه کویتا وابڑه مو بازی کرده رفتی. دیگه اینی استری از مو. اینترنشنل شما صرف یک ملائیشیا رفتین سر؟ اینترنشنل ما صرف ملائیشیا رفتم, با زمین جدمونه پاکستان قاید اعظم ترافی مو سلکت شده بودی. آن در کدام پوزیشن بازی میکردین شما؟ دیگه اونجی پوزیشنی تر خاص نبود, گای میدفیلد کلاو مکرد, گای فارورد, گای لیفت فول بک کلاو مکرد. دیگه هر جایی که مطلب چیز بود اونارا کلاو مکرد. دیگه تعلیم تا کجا چیز کردی سر؟ تعلیم که است تا بیه را کده. دیگه از او بعد که است مو آمدی دمونه ډیوټي که ما خود ما ریکوست کردم که ما ازی باید کار نم. دیگه از 2003 بود 2004 بود دمی ترا که مو کار آمدی سر ډیوټي آمدی دوابڑه. دیگه از اون چه پوستینگ مردد شروع یکو سرکل بود پیش مالیباغ.
دیگه از او سرکل بعد که است رفتم کرانی، از کرانی آمدم مریاباد سب دیویژن و زمزین چه ریتایر شده. عموما اسپورتسمن که هستم موقع که یار ما تنخواهی مفت بخورم خانه ششته نه آن که خود ما کرکتر بودم در مبدا آن اور ما ډیوټي اج نکردم آن دیگه ما خانه ششته که است تنخواه برای از ما در بانک ما میمات آن دیگه شما باز ډیوټي کردین تجربه چی رنگ من تجربه بسیار خوب بود چرکی برگیدر غاگول که است او تیما کلان از ما بود جی جی دیگه امو تیم که ما ریکوست کردم بخش کار گفت تو عید آدم هسته که سنی کار موری مطلب دیگه کوشش نکه رست کنم تو تا کنم مطلب آن دیگه تو عید آدم هسته که مگی ما کار مونم نه دیگه بسیار خوشحال شد گفتی تر آدما اگر مطلب دمونه دیپارتمنت باشد مطلب وابڑه بسیار ترقی مونه دیگه بسیار اپریشیت کرد مرا گفت مطلب هر چی تکلیف شد دروازه از ما همیشه بخشی توازه هر چی پریشانی شد اگو افیسر تورتن کرد دایرکت پیش از ما بیا دیگه اون از اون چی کار سلسله باز افیسرات هم قد از ما خوب بود چون که دمونه امزو چای پارتی که مور داده بود دیگه مو فاینال اینتریونت برده بودی دمزو تمام افیسرار کوی کده بود که تمام را گفت خیال ازی بچه رو بیلین دیگه از او وجه که است مرکز تنگ نموکد دیگه هر کس که است قد از ما تعاون موکد دیگه کار بخشی از ما آسان شده بود چون که تعاونی تمام قد از ما بود هم جلدی ما یاد گرفتم دیگه کار بخشی از ما بسیار خوب شد چرا دمونه پاکستان خود شما خبر دارین کسی که کار داره امو کم مردم عزت چی مونه کسی که کار یاد نداره بس تمام موگه یاری مفتخوره دیگه دو لیاز که است هیر خوال ما مو زمان دماغ از مو کار نموکد دیگه مو گفتی بیل بورسون کار بوری فوتبال کلو بازی کده دیگه یعنی تر سلسله شروع شد دیگه باز آخری در 2011 که است ما ریتایرمنت خو گرفتم. چند سال سرویس کردی؟ ما تقریبا 27 سال سرویس کردم. دمونه 27 سال ما تقریبا 5-6 سال اگر کار کرده باشم. دیگه شکر خدا است که هم افیسرای عزت مو مکد هم لاینمن عزت مو مکد دیگه هر جایی که عزت بود امونجی انسان خوشحاله. دو تایم که سر شما بازی میکردین داود هم بازی میکرد شما؟ داود از مو که کم سینیر بود او زمان او زمان داود از مو سینیر بود که رفته بود بچه همو گفت که وای داود مطلب از منی ازرا یک دنه بچه برشته که نامش داود است که دمونه پیایه ور خواسته باز مو چون که نو برشده بودی باز شوق مومی بود که یار کاش که گیم داود رو مو بینگرنه که داود چطور بازی نه دیگه او را که پیایه گرفت کریرش بیچاره خراب کرد لیاز اسپورتس چرا که او کلاو نموکد دمونه کراچی که است که میتر ماجر مکرانیا دیگه که است دیپارتمنت خور شد گرفت مگر اینا تعصب مکد قدزو نور کلاو نموکد بزو بیچاره دید یک چند سال که پوزیشن از ما دمونه تیم صحیح نیست بس د کار رفت تعریف از برار من زیاد شنیدم داود بسیار خوب پلیر بودن داود خوب پلیر بود بس از او بعد ممدلی شاه غابور شد بسیار مطلب تمام ما گفت بسیار خوب پلیره بازی د بانک رفته بی بانک رفته دیگه ای بیچارم د بی بانک مرفت کار مکد دیگه او تر بانک شد کلاو نموکد یعنی بخش کار چیزا شده بس ماشاءالله मैंने आजरा कौम از वो कैसे टैलेंट بسیار زیاده और मैंने फुटबॉल कैसे उठेमा بسیار नामी बच्चा शुमोरी जाकिर بود شمو بودیم طاهر آقا بود حیدر ملنگ بود دیگه کدام از اینا मैंने मतलब شما مفاهیم که یارو از ما کدا خوب پلیر بود یار کاظم بای از ما کدا خوب پلیر تمام شی بود چرا هر کدام د فیلد خوب بود دو فیلد که ما بازی میکردم بس دو فیلد اینا کمزور بود بس دو فیلد که اینا بازی میکرد دو فیلد مو کمزور بودی هر کس مطلب منه امزو فیلد خوب بادشاه بود بس د منه ملتان که مو می دو فاینال بردی دیگه ای تاریخی فاینال بود
کلچر که در اونجی بسیار کلان تیم آمده بود. مو مطلب ناکاوت لیگ را مچایخ برده در لیگ رفته. دیگه در زو که است مطلب مو توخ و ریکارد از مو مطلب چقدر چیزا بود خراب بود که دمنه لیگ مور دایرکت نمی گرفته دمی کلان تورنمنت ها. اول نه کلان تورنمنت که مو بازی کردی در ملتان دیگه منی ازو مطلب پی آی کرسن میل که ازاره کلب ما خوب دیاد مایا که ما اول نه مایچ ما از طرف ازاره کلب که ما بازی کردم در جکماباد دیگه اوچه ما مورزه بودی ما عجیسا قادر ایدر بچه اسکر مو 4 نفر از تیم اسکول بالکده برده بود. دیگه در اونجی مو عجیسا صرف کلاو کرد در جکماباد. دیگه مایچ یک 2 مایچ خمو کلیر کردی در جکماباد. دیگه سیم نه مایچ مو بود در خیالم که قد کرسن میل بود. دیگه ما خانه مادم تو خدم که تمام بسترایخ بسته کده. مرا ماستر گفت سامان مامان خو جمع کده. ما گفتم نه ماستر جی امروز خو مایچه. سامان خو جمع کو. گفت تمام جمع کده. گفتم خوسته من سامان خو جمع کدم. کاظم بای اونجی که رفتی اما مایچ را که بازی کردی در خدا یقین کو دمی اول نه 2 منت 3 منت شد دبل از ما گل کرد دایرکت از کارنر که من نیزو کپتن احمد هم بازی میکرد مطلب امی ماستر وز بود آن ازاره کلب بود دیگه آن کپتن الطاف بود آن خوب پلیر بود دیگه دم نیزو که است دمی اول نه 2 3 منت بلی از ما از کارنر دایرکت گل کرد دیگه مو مایچه در 6 گل باید دی در 6 گل باید دی ازو بعد مو فهمیدی که بابا ای بسترایخ مو چر پشکی بند کرده بودی گفتم که بسترایخ بسته کردی آن که از اون چه مادی دایرکت به استیشن موری خانه بوری دیگه این قدر مطلب میار از مو فوتبال از مو مطلب انتر کمزور بود که مو پشکی مطلب بسترایخ بند مکدی دیگه قدازی تیم فیصل آباد که است کرسن میل فیصل آباد امی مور اندازه شد که مطلب کلوز اور ولی زاره کلب که سوچی بردن را ایج نموکدیمو که بای چطور بیدی که زیاد گل نخری امو عزت برقرار بومنر دا عزت بای بیدی بازی مو در 2 جای قضیه روی شدی مطلب دو لیمیت مو بای ندادی که در جکماباد مو اول ندفع رفته بودی دیگه ازو بعد چی مطلب مو قدزنا فایت مکدی دیگه امی تورنمنت ملتانه که ما قدر شما ذکر کردم دیگه منی ازیم کرسن میل فیصل آباد انتر بود دیگه دمنه لیگ مایچ اول نه مایچ از مو قدر نمزی آمد کرسن میل فیصل آباد که کپتن احمد کوچ از مو بود دیگه مو از مایچ پیش میتینگ مکده اونجی نایت مایچ همو شد دیگه از مایچ پیش میتینگ مکد باز دم روز مایچ که است کپتن احمد خدا بیا مرزشیر بود بچه کوشش کن که 2 گل زیاد نخرین نمو عزت برقرار بومنه آن بس مو گفتی نه مطلب مطابقه دا زیبایی بیدی آن انشالله مو کوشش نه که اول ببری اگر برده نتانستی دراخ مونی دیگه خیر همزون چی تمام مو رئیس دی طرف گراوند دیگه کرسن میل فیصل آباد دمنه پنجاب اور شهر پنجاب موگا دیگه ازو که پاکستان وابرم بسیار مطلب پیش ازو مطلب انتر پوزیشنش خرابه که از پورا پاکستان و بچه میگره دیگه اولا ما ایچ از موقع کرسن میل فیصل آباد که اماده کاظم بای ما شما را چی بگم که دم جای پایلا که آدم رامورا منج جای ششتو نبود این قصد استیدیم کلان دیگه از آدم پر شده بود دیگه تمام امیر مو گفته که امروز خیر زاره کلب نیه دیگه منه گراوند که مو تا شدی در خدا یقین کو مو تقریبا 15 منت ای تیم را بال ټچ کدو نه یشتی دیگه می تر رز پاسینگ مو کدی دیگه زو بعد تمام استیدیم
پریشان شد که مطلب هیچ کار مش ندم صد کیر مو شهر پنجاب موگی اینقدر خوب چیزا داره ای د 15 منت بالا ټچ نکرده دیگه از او بعد که است تا آخر را که مو بازی کردیم میچ خود را کردیم مگر فوتبال د پیش از مو بود مو مردم ملتان نشان داده که فوتبال چطور بازی میشنه آن دیگه اونجی از شروع مردم میگفت فاینال از پی آی دیگهش میگفت نه فاینال از آرمیه وقتی که میچ از زوریاش میگفت از کرسنت میل است وقتی که میچ از مو کرسنت میل را که دیدک باز اکثر آدمایش میگفت والله تورنمنت شاید ریزگو ببره دیگه در نسبت از اونا مو بسیار ریزه بودی دیگه آخر میچ خود را کردیم دیگه اون میچ که مو را کردی امی تر کپتن احمد خوش شده بود فقط بگی مو برده با خدا که دیگه که مطلب دزو که مو 6 گل بای میدادی از مو را کردی دیگه امزی راوند از خود خو که است مو بور شدی بخش سیمی فاینال یک کرسنت میل بور شد یک مو بور شدی دیگه د فاینال بازی روی بروی شد قد از مو د فاینال مو ایرا تقریبا کاظم بای 2-1 بود یا 1-0 مو اینار بردی بردی مگر فوتبال توتالی د پیش از مو بود مو مردم نشان دادی که فوتبال یعنی تر بازی مشنه دیگه از بعد که است امی 5-6 بچاره که است چاینیز کوچ که مور میچای مودید باز مور سلیکت کرد گفت شما دایرکت اسلام آباد باید دیگه اون زون چیز مو اینترنشنال چیزی مو شروع شد دیگه میاری ازار کلب را کاظم بای توخ مو د گجار رسنده بودی دیگه امروز نه روز که ما میگرنم که میاری ازار کلب مطلب روز تو روز مردم باید ترقی کنه دیگه امروز نه روز که ما میگرنم میاری ازار کلب یک قدر مطلب تعرفته که شاید مطلب د منی کلان تورنمنت اینا بوره اون مو تر که مو 6 گل مخوردی شاید اینا 12 گل بخوره دیگه ما بسیار مطلب انتر دیگه مطلب مردم باید ترقی کنه نام قوم د نام قوم ازاره کلب است دیگه ایره باید نیل کتاب وره دیگه خبر ندارم که ما خو تقریبا 14-15 سال از اینچ دور هستم دیگه ای تمام که ما سوچ منم که می کلانا که است از وجه انمزنا است که ازار کلب امروز حالت چی قصبت خراب شده اگر اینا مطلب یک خوب پروگراما می داشتن دیگه شاید امزی پلیتفارم که است زوری بچه همو تر که مو پیش رفتی دیگه هم باید پیش مو رفت مگر ای بدقسمتی پلیر است که قد از نه مطلب د حساب از ما میگم سینیرا غلط موندم صد چای که ما باشم چای تایرغا است چای ذاکره است یا سخو یا هر کدام از نه است ذمہ دار ما این ناره خیال مونم د نظر از ما چرکی کار د دستم زنای دیگه اگر اینا منیخ نیت و اتفاق داشته باشد منیخ میتینگ کنه که وای کدام بچه د گوجا باشد زیاد نه دو تیم جور کنه یکش ریزه تورنمنت ها بازی کنه یکش کلان تورنمنت ها بازی کنه دیگه ایتر هر کدام شی که یک دانه تیم چیزای اگر یک پلیر تو کلاو نکدی اومگه خشیم نگامای د تیم از ما دیگه اگر مطلب دو تیم باشد د نظر از منه بس مردم امیر چیزامونه مهنت مونه که وای ما دا ولنه تیم باشم یا د دویمنه تیم باشم نه اگر تیم کلو است او پلیر اگر تایراغا لیفت نداد او مای د تیم سخو لیفت نداد د تیم ذاکرای مور ذاکرای لیفت نداد د تیم سیدسخی مور سیدسخی لیفت نداد د تیم یک دیگه مور دیگه او پلیر که است امو میار فوتبال شی امو استاندارد شی است ورده هر جای چانس میلاو مشنه مگر او چانس میلاو نموشنه که او د کلان تورنمنت او ریزلت بیده او کلان تورنمنت او نام قوم رو روشن کنه مطلب او امکانش نداره وجهش چی است که اینا مطلب یک بلوک تیما جور شده دیگه مهنت کس نمونه مگه وای این تیم نه اون دیگه تیم چانس میده دیگه یک بلوک تیما باید نباشد یک دو تیم باشد
که بچه خواری کنه محنت کنه که دمونه دو تیم مجای خو جور کنم یک از کلو تیم برادر از جکماباد یک فاینال آورده نمیتونین گفتم هم گینه پوزیشن شده که جکماباد مو 6 گل خورده میمادی چی فایده زو هزار کلب دیگه زو بعد که هزار کلب اون گفتم که دمونه ملتان که است اونم زون چی مو چیزی مو شروع شد که در هر جای پیش از مو زاری مو کد کلان تورنمنت ها که باین در تورنمنت از مو شرکت کن دیگه آلی که تیم کمزور باشه در تیم 6 گل بخوره او پیش از او کی زاری مونه ولته تو زانی که تیم مر انتر کو یک تور میلاو شونه دیگه آلی دونزو پوزیشن مطلب ما بسیار انتر افسوس ما که اینا یک سال منه اسپورتس منده مطلب امی چیز را فکر نمونه صحیح خدمت نکده مطلب ای بدقسمتی پلیرایا امی نو پلیرا که اینا بر شده ای بدقسمتی از اینایه که اینا را صحیح کوچ میلاو نشده صحیح ماحول میلاو نشده صحیح تورنمنت ها میلاو نشده دیگه بدقسمتی از اینایه اینا باید مطلب منه خوبیش نه نیت و اتفاق کنه چای پلیر چای کوچ چای سینیر هستن دیگه کوشش کنه که یک تیم جور کنه که اوغان کلب چمن انجماع د منه ایریه مو قدزموی تر بازی مون فقط بگی که گم کو دیگه چمن نی تر 4 خانه دیگه اونا مور د غاری مش چقی کده اور وقتای از مو د خدای یقین کو کاظم بای مو د چمن مورفتی یعنی منار پیشی جور مکدی او پیش مزاری مکد از مایچ پیش مفتز 2 گل زیاد ندین مور که عوامی چمن مور مطلب تنگ مونه میمد از مایچ پیش د خدا یقین کنه ارچ قص سینیر پلیرامو بیج از موسته از اونا پرسان کن که امینجی د چیزا مو که رفتی تیم بردی آخری تیم د چمن که ما رفتم تیم پاکستان وابړه رفتم دیگه امی عباس سرایی کی موگه یعنی د وابړه تاوال برتیش نشده بود مایر از گست بردم قدی افیسر خو ما صلاح کردم ما افتم یک دانه انتر پلیر هسته و مایرم خوشم آمد بگیرین اگر خوشم نماد پروا نداره ایر ما بردم قد از خود کلاو کردم دیگه اونمزون چی آدرای عباس سرایی شد دمونه پاکستان وابړه من چیزا کویتا وابړه دیگه اونمو چمن که یک 2 ماه پیش تیم وابړه را د آزاد کشمیر 6 گل برده بود که دمونه ازو بچای از مو نبود دیگه 1 ماه بعد 2 ماه بعد شکسته دمونه چمن اینا پرزیدنت کپ تورنمنت در پاکستان شروع کرده بود که افتتاحی میچ شکسته افغان کلب چمن با مقابله پاکستان وابړه اشته بود اینا خیال کرده بود که ای اونمو پاکستان وابړه که مو 6 گل د آزاد کشمیر برده ایر خبر نداشت که بچای از را منیزو نبود دیگه وقتی که مو د چمن رفتی دیگه میچ را که مو قزنا افتتاحی میچ بازی کردی دیگه اینا را ای قدر بد به عزت کرده مو بردی دمونه خودی چمن دیگه مسلم کلب چمن شکی میچ از مو را دید و خدا از میچ پیش آمد گفت تو که مور به عزت نکن اگر اور 2 گل دادن زیاد مور 3 گل بیدن از او زیاد نکنین دیگه اینی پوزیشن بود که مو در جای مو رفتی مو پلیرایز مور عزت چی مکد مردم که در هر جایی که مرسیدی دم تمام بازار افوامو شد که 1000 کلب رسید دیگه از مو چرا اینا کٹ خور بود که دمونه اخبارات یا میڈیا که میماد یک کلب ریزه که 1000 کلب خالی دمونه مریاباد آباد بود دیگه او اگر پیایر مو بره یا آرمیر مو بره یا ایرفورس مو بره دیگه بسیار بخشیز نه مطلب انتر بیزتی بود دیگه امزو مطلب د چیزا که مو پیایر بردی د ملتان د خدا یقین کو کوچ ازو علی نواز بود امی تر امادک دانه پیشنایی بچاره مخ کرد گفت احمد علی گفت ما خبر نداشتم که این قدر ټیلنٹ نمونه بچای ازرگوسته که روزنه روز مطلب پیایی
مگر ما شما ریکوست امیر مونم که دمونه میدیا ندین که هزار کلب پیایر برده نه که پیش از مو هیچ جواز نیه که مو چطور باید دی دیگه بسیار کلان گا بسته بخشی هزار کلب دیگه که باید پیش کپتن احمد که امیر دمونه میدیا ندین دیگه بخشی بچام بخشی تیمم مطلب استاندارد تیم را اینقدر بال برده بودی که آرمی بود چای کرسنت میل بود چای پیایه بود دیگه روی بروی هزار کلب دیگه بازی نمیتونست دیگه منی از او هر کدام بچه از مو د جای خو گفتم که او بادشاهی مکد دم فیلد خو دیگه نه از کس زیادی بود نه دیگه هر کدام دم فیلد خو ماستر بود دیگه منی هر کدام از مو قدرتی اگه ټیلنٹ بود که نه پیایه والا نه کرسنت میل والا نه اگو دیگر ڈپارٹمنٹ دیگه روی بروی تیم ساده نموشد یعنی کاظم بای استوری دیگه آلی ماز مردما همزی بچای جوانا نو پلیرا امیر چیزا منم که ای دا 15 تیماره لیکن دو تیم جور کنین که منی ازو کریم باشد که مطلب اینا بوره د پاکستان لیول قد پیایه و آرمی و دیگه یک ټکر گرفته بیتنه نی تر اگر مطلب دمونه چوچو کا مربع نباشه دمونه مرال خو بال کن دیگه ای تر نموشنه که دو بچه خوب در یک تیم دو بچه خوب در یک تیم یک بچه خوب در یک تیم است او تیم د کجا بر ریزالت بیده قد یک بچه قد دو بچه دیگه مینا تمام یک جایشونه یک تیم هزار کلب را جور کنن که امو ترگاه جور شده بود دیگه مهنت کنن نامی قوم روشن کنن نامی هزار کلب روشن کنن دیگه ما ریکوست از تمام چای سینیر است جونیر است مطلب می ریکوست منم که نکن قد بچای قوم که است مقصد ناجایز نکن نمی بچای قوم نمی جوانای قوم سرمایه قومه وقت از نار برباد نکن تایم از نار ضایع نکن از دروغ رای بند گلی تاریک گلی نشان ندین امور یک هر کس خبر داره ای تایم که کی خوب است کی بد است هم خوب را بگیرین بد را لیکن دیگه بخش قوم بخش دیگه بشین منی خو یک پروگرام جور کن که یک دو تیم باشد که امور سرپرستی شم روزشونه دیگه امور جای خوبم بیرسه مهربانی سر زنده باشین جور باشین برای چینل از خوش مکن کردیم اور امید میکنم که دوستان که بسیار خوش منایی اینترویو شما را یک لیجند که است نه مموریشی چیزا کردیم تازه کردیم امروز اور